من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. تو این ویدیو میخوام درباره این مطلب صحبت کنم که دیابتی‌ها چقدر میوه بخورن. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببین. سوال پرسیده میشه آیا این نظر صحیحه که میوه‌ها به دلیل میزان قند بالا باید از رژیم غذایی فرد مبتلا به دیابت حذف بشن؟ به طور کلی هر انسان باید 50 تا 60% انرژی مورد نیاز خودشو از مواد کربوهیدراتی مثل مواد قندی و نشاسته تامین کنه. افراد مبتلا به دیابت هم مثل سایر افراد باید کالری مورد نیاز خودشون رو از کربوهیدرات ها تامین کنن و به دلیل اینکه مصرف قندهای ساده مثل قند، شکر، عسل، مربا، نوشابه در اینها محدود شده، این انرژی باید از طریق موادی مثل نان، برنج، ماکارونی و میوه ها تامین بشه. از طرف دیگه میوه ها به دلیل دارا بودن ویتامین های مثل ویتامین C و ویتامین آ، فیبر، آنتی اکسیدان ها و ترکیبات آنتوسیانین نقش مهمی در سلامت افراد دارن و از رژیم غذایی قابل حذف نیستن. در واقع میوه ها در تغذیه بیماران دیابتی جایگاه ویژه‌ای دارن. خب حالا این سوال پیش میاد، پس این باور غلط از کجا اومده؟ این مسئله که افراد خودشون رو در مقابل ممنوعیت مصرف میوه ها قرار میدن از اینجا ناشی میشه که عده‌ای از مردم فکر میکنن بعضی از میوه ها قند خون رو به سرعت افزایش میدن. البته منم این موضوع رو قبول دارم که میوه ها از نظر نمای گلیسمی که برای سنجش سرعت بالا بردن قند خون استفاده میشه با هم تفاوت دارن، ولی این تفاوت طوری نیست که ما بخوایم این میوه ها رو از رژیم غذایی فرد حذف کنیم. به طور قطع مصرف میوه های مثل گیلاس و سیب که نمایه گلیسمی پایینتری نسبت به سایر میوه ها دارن بهتره، ولی این دلیل نمیشه که مصرف میوه های مثل خرما و انگور که نمایه گلیسمی بالاتری دارند ممنوع بشه. ما به بیماران توصیه نمی کنیم که حتما میوه هایی با نمایه گلیسمی پایین رو مصرف کنن، ولی در مورد میزان مصرف و تعداد واحدهایی که میتونن مصرف کنن به اونها اطلاعات کافی رو میدیم. خب حالا این واحدها بر چه اساسی تعیین میشن؟ یک واحد از یک میوه مقداری از اونه که 15 گرم ماده قندی داشته باشه. این مقدار برابر با یک پرتقال، یک سیب و یک خوشه انگور یا 1/4 یک طالبیه. یه بیمار دیابتی بر حسب شرایط، سلیقه و علاقش میتونه بین 3 تا 4 واحد میوه مصرف کنه که این مقدار در افراد جوانی که کالری بیشتری در روز دریافت میکنن میتونه حتی به 5 واحد هم برسه. ممکنه سوال بشه این صحبت ها در مورد هندوانه و خربزه هم صادق هست یا نه؟ مخصوصا اینکه گاهی شنیده میشه بعضی پزشک‌ها بیماران دیابتی رو از خوردن اینها منع میکنن. این دو میوه یعنی هندوانه و خربزه میوه‌ای هستن که مردم و به خصوص مبتلایان به دیابت خیلی از اونها میترسن، ولی در واقع نمایه گلیسمی هندوانه و خربزه تفاوت چندانی با خیلی از میوه ها نداره و مشکل این دو میوه اینه که حد مصرف اونها توسط بیمار چندان مشخص نیست. مثلا اگه به فردی سیب داده بشه بعد از خوردن اون به دنبال دومی نیست، ولی همون فرد اگه 2 قاچ هندونه بخوره به دنبال 2 قاچ دیگه هم هست. در واقع اگه بیماری بتونه خودشو به خوردن همون 2 قاچ هندوانه یا خربزه محدود کنه میتونه اونها رو هم جز واحدهای میوه خودش قرار بده. یعنی یه فرد مبتلا به دیابت میتونه حدود 250 گرم هندوانه، طالبی یا خربزه رو به عنوان یکی از واحدهای میوه روزانه خودش در نظر بگیره. اگه یادتون باشه گفتم فرد دیابتی میتونه 3 تا 4 واحد میوه در روز مصرف کنه. اما چطوری؟ مهمترین نکته‌ای که فرد دیابتی باید در این مورد به اون توجه کنه اینه که هیچ وقت توصیه نمیشه فرد تمام واحدهای روزانه میوه خودش رو در یک نشست مصرف کنه و ترجیح بر اینه که این مقدار بین ساعتهای روز تقسیم بشه. مثلا اگه فردی 3 عدد خرما رو به عنوان یک واحد از میوه‌های مصرفی روزانه در نظر گرفته، بهتره این 3 خرما رو با فاصله‌های زمانی مناسب مصرف. ممکنه سوال بشه که اگه میزان میوه مصرف شده توسط بیمار به اندازه 3 تا 4 واحد میوه تعیین شده باشه، دیگه چه نیازی به رعایت این فواصل وجود داره؟
نه تنها در مورد میوه ها که در مورد تمام مواد غذایی مورد مصرف بیمار دیابتی، یکی از نکات بسیار اساسی اینه که مقدار قند در خون فرد در یک زمان کوتاه افزایش زیاد پیدا نکنه. شاید بشه این مسئله رو با زمان اوج مصرف برق مقایسه کرد. در ساعتهای خاصی در روز وقتی بیشترین کاربری از برق در منازل وجود داره، توصیه میشه که بعضی از کارهایی که با مصرف برق همراهه به ساعت کم مصرف برق منتقل بشه، چون قدرت تولید برق در یک شهر یا منطقه محدوده و اگه تمام موارد مصرف در یک بازه کوتاه محدود باشه، مولدها توان تامین رو نخواهند داشت. در بدن هم همینطوره. وقتی در یک ساعت خاص میزان ورود قند به بدن بیش از حد توان تولید انسولین در بدن باشه، تعادل فیزیولوژیکی بدن دچار اختلال میشه. پس ما ترجیح میدیم زمان اوج مصرف قند و ترکیبات قندی رو در بین تمام ساعتهای روز تقسیم کنیم. ممکنه این سوال در ذهنتون ایجاد شده باشه: اگه شخصی علاقه زیادی به میوه ها داشته باشه، چگونه میشه تعداد واحدهای مصرفی میوه رو در طول روز افزایش داد؟ اون چه در تغذیه افراد مبتلا به دیابت مهمه، کل میزان انرژی و کالری دریافتیه که نباید از مقادیر تعیین شده فراتر بره. رژیمایی که معمولا برای تغذیه این افراد تنظیم میشه، مثلا 3 تا 4 واحد میوه، 6 تا 11 واحد نان و غلات، بر مبنای نیازهای یک فرد عادیه، ولی میشه با کم و زیاد کردن از میزان یک گروه از مواد غذایی به همان میزان بر میزان گروه دیگه اضافه کرد. البته این تغییرات از جهات دیگه هم اهمیت داره. مثلا باید به این نکته هم توجه داشت که قند میوه زودتر از قند غلات جذب میشه و ترجیح در مورد بیمار دیابتیک و اینه که قند به صورت تدریجی جذب بشه و افزایش میوه و کاهش غلات در رژیم غذایی میتونه تعادل اون رو به هم بزنه. بنابراین توصیه ما به افراد دیابتی اینه که حتی المقدور از رژیم‌های غذایی متعادل پیروی کنند. ما در مورد بیمار دیابتی میوه‌ای به نام میوه ممنوعه نداریم. میزان مصرف رو محدود میکنیم، ولی ممنوعیت مصرف اون رو به دلیل اینکه هم از لحاظ فیزیولوژیک و هم از لحاظ روانی بر بیمار تاثیر منفی میذاره رد میکنیم. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین، خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.